خب دیگر سوال سوم، سر خم کردن در وقتی نام پیغمبر و نام خدا اساس دارد یا نه. خب این مسئله البته که در هیچ جای دنیا نیست، در همه مردمی کوهستان خودمان هست که نام پیغمبر شنیدن صلی الله علیه وسلم گفتند یک کمی می جنبند یا که بعضش می خیزه از جاش، خیلی عادت هسته، اما اینها یکون اساس علمی ندارد. در این باب البته که آیت کو نیست، یکون حدیث هم وارد شدگی نیست که پیغمبر گفته باشه که نام مرا شنیدین بجنبین و از جاتون خیزین، یکون حدیث نیست، آیت نیست در این باب. خب از صحابه ها هم یکون روایت نیست در این باب در جنبیدن. البته که این مردم کوهستانی ما از شوق محبت دوستداری جناب پیغمبر همین خلقشون می جنبونن، اما حجت دلیل ما نداریم برای همین کردن همین کار. البته که نکردنش بهتر، اگرچند کردن این گناه نیست، صلی الله علیه و سلم گفته کمی بجنبه گناه نیست، اما برای کردن همین یگان حجت ما نداریم، یگان دلیل نداریم که بگیم همین کار درسته. با چی خاطر؟ درست بدن و نابدن ما از قرآن میفهمیم، از احادیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفهمیم. در یگان احادیث در آیت در هیچ جای چیزی نیست. اما کسی که می جنبه مایلش چیه پینی نجنبه اگر بهتر است، چون که در اسلام یک چیزی نو با از خودمون ما زیاد نکنیم. در کتاب اخیرانی حضرت داملا محمدی یکی از فقیهان بزرگ تاجیکستان ما و شما هستند، کشف الاستار عن وجوه الآثار کتاب گفتگی نوشتگی هستند. در همون کتاب هم همین مسئله را سوال جواب دا بیان کردگی است که تعظیم خدا و پیغمبر، خب تعظیم خدا و پیغمبر ذکر است نه سرخم کردن. یعنی بزرگ داشتن خدا، بزرگ داشتن پیغمبر با ذکر است. مثلا نام پیغمبر شنیدی میگوی صلی الله علیه و سلم، اما اگر بجنبه سرخم کنه و صلی الله علیه و سلم نگه صلوات نفرسته، گناهگار و عاصی است. او خمشیدن او چی فایدهش نداره، گناهگار است، عاصی است. چون که صلوات فرستادن خدا در قرآن امر کرد که استعذ بالله ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. آیت نازل شده است صلوات فرستادن واجب است. حدیث پیغمبر از کسی نام مرا بشنوه و صلوات نفرسته جفا کرده است. کسی که صلوات بر پیغمبر فراموش کنه راه جنت فراموش کرده است. فقط گفتن به زبان و خم کردن و جنبیدن نه، این معنی ندارد، اساس هم ندارد. فقط به زبان باید که اللهم صل علی محمد و علی آل محمد بگه، یا که صلی الله علیه و سلم گفته صلوات بفرسته. یا در نام خدا را شنیدن هم جل جلاله گفتن چی است؟ البته که شرط است، اما جنبیدن اینها قدر معنای نداره، اصل ندارن. این چیزا اصل که ندارن به همین خاطر را طرفداری کردن حاجت نیست. چون که ما همه هر چیزی که به ما لازم است در قرآن و در حدیث مجتهد همه بیان کردگیم، برای جنبیدن اینجا بیان شدگی نیست. حتی در مولود نبی، در مولود پیغمبر خواندن در محل قیام که همه از جاش میخیزه، همین هم اختلاف است. همین هم علما منع کردگی هستند که بچه خاطر میخیزید. در اون کتابای مولود بعضیش میگه که روح پیغمبر در اونجا حاضر میشه. اینها دلیل قوی نیستند. اگر نخیزم از جاش محل قیام هم که خونه میشه چیه، حجت نیست در این.